بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. الله تعبدوا الا الله اننی لکم منه نذیر و بشیر و ان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه یمتعکم متاعا حسنا الى اجر مسمى و یؤتی کل ذی فضل فضله و این تولو فعلمی اخاف علیکم عذاب یوم کبیر الالله مرجعکم و هو على کل شیء قدیر. این سوره مبارکه بود از اون جهت که اول این سوره الف لام راست و چند سوره دیگر هم اول اونها الف لام راست، مثل سوره مبارکه یونس، مثل سوره مبارکه یوسف و همچنین سوره مبارکه ابراهیم و سوره مبارکه هجر، که این پنج سوره به ترتیب در کنار همه و آغاز همه اینها هم الف لام راست و محور اصلی اونها هم معارف توحیدی مخصوصا وحی نبوت است. برای تمییز هر کدام از این سور از دیگری نام خاصی هم به عنوان سوره هود یا سوره یونس یا سوره یوسف بنار همراهی میکند و این اسامی گاهی از سنخ تسمیه بالغلبه است، گاهی هم در زبان خود معصوم سلام الله علیه آمده است. سوره مبارک هود از این قبیل است. اون روایت معروفی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود شیبت این سوره هود و چند سوره دیگر هم ذکر کردن، معلوم شد این سوره نامگذاریش یا شهرتی به این نامش بلاخره در زبان خود حضرت هم بود. مطلب دیگر این است که این کتاب حکیم است، یاسین و قرآن حکیم. اگر منظور از کتاب احکم از آیات او یعنی این کتاب سرتاسر حکیم است، این سخن بالقول المطلق درست است، به هیچ نسخ نشده، چون این کتاب لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه. و اگر منظوری است که تک تک آیات او حکیم است و حکیم هم یعنی غیر قابل نسخ و نسخ نشده، یا نسخ را اصلا در قرآن کریم نمی پذیرم کما ذهب به بعض، بعضی ها بودن اصلا در قرآن نسخ نیست و اگر احیانا بعضی از احکامش مهم نسخ است، بازگشتش به تخصیص ازمانی است، اصلا نسخی به اون معنا در قرآن کریم نیست. و اگر نسخ مصطلح در قرآن کریم راه پیدا کرد نسبت بعضی از آیات، این احکمت آیات او حمل بر غلبه است، یعنی اکثر آیاتش مسئول از نسخ است. ولی حق این است که در قرآن اصلا نسخ نیست، چون نسخ معنای ظهور بسلان یک شیء به ابطال یک شیء به این معنا نیست. هر گونه نسخی در قرآن کریم باشد، بازگشتش به تخصیص ازمانی است. چون بازگشتش به تخصیص ازمانی است، بنابراین که آیاته را به معنای مجموع قرآن بگیریم که بشه قرآن حکیم، چه معنی جمعی آیات بگیریم، به ظاهرش باقی است، یعنی هم سراسر قرآن منزه از نسخ است، نسخ معنی ظهور بطلان، و هم تک تک آیاتش مبرای از نسخ است. ثم فصلت، اول متقن بود بعد مفصل شد، اول متن بود بعد شرح شد، اول در مراحل عالی بود بعد مراحل نازل تنزل کرد. و این دو تا صفت که برای کلام است، برای اینکه دو صفت برای متکلمش است، متکلم این کلام و کاتب این کتاب حکیم است و خبیر. چون کاتب و متکلم حکیم است، کتابش احکمت آیاتو است، و چون متکلم و کاتب خبیر است، کتابش فصلت است. اون خبیر میداند که امر در کجا، نهی در کجا، تفسیر در کجا، اجماع در کجا، وعده در کجا، وعید در کجا، تبشیر در کجا، انذار و مانند اون را تقریر کند. لذا چون ذات اقدس اله حکیم خبیر است، کتاب او هم محکم و مفصل است. تو بحث قبلا ملاحظه فرمودید که اسماء حسنایی که در پایان هر آیه ذکر شده است،
ضامن مضمون همون آیه است. یعنی اگر آیه درباره مغفرت و غفران و عنایت الهی است، پایان آیه ان الله غفور رحیم است. اگر درباره قدرت نمایی و تسلب و اجرای حدود است، پایانش عزیز و حکیم، عزیز و قدیر و مانند آن است. هر اسمی از اسماء الحسنا که در پایان آیه ذکر شده است، سند مضمون اون آیه است. یعنی این اسم را می شود حد وسط قرار داد و طرفین در اکبر و اصغر را تثبیت کرد و وسیله این حد وسط اون اکبر را برای اصغر ثابت کرد. ثابت کرد که چرا خدای سبحان از گناهان فرون گروه می آمرزد، بلکه غفار است، به هر غفاری بندگان خودش را می آمرزد، خدا می آمرزد. و اگر سخن از تأمین نیازهاست، چون خدا رزاق است، و اگر سخن از آگاهی از اسرار درون و اعمال بیرون است، دلیلش این است که او علی کل شیء شهید است، یا بکل شیء شهید است، بکل شیء علیم است و مانند. بعد این کتاب به طور اجمال باید مشخص بشود که مضمون چیست که در یک مقطع محکم است، در مقطع دیگر مفسر. اود مضمونش توحید است، تو پرهیز از شرک، و تمام اطاعات هم به توحید برمیگردد و تمام معاصی هم به شرک برمیگردد. الله تعبد الا الله که قبلا معنا شد، این الا معنی غیر است، نه اینکه این دو جمله باشد، دو قضیه باشد. غیر خدا را نپرستید، خدا را پرستید. منظور این است که این الا معنی غیر است، یعنی غیر از الله که دلپذیر است و فطرت شما او رو قبول دارد و فطرتاً هم او رو می‌پرستید، غیر او را نفی کنید. پس این یه امر مفتور ثابتی دارد که توحید باشد و زیر مجموعه توحید، و یه امر عارضی دارد که شرک است و زیر مجموعه شرک. این اننی لکم منه نذیر و بشیر هم همینطور است. اوصافی که برای پیغمبر ذکر می شود، اسمای حسنایی که برای پیغمبر ذکر می شود صلی الله علیه وسلم، از اون جهت که او خلیفه تام خداست، مظهر تام اسمای الهی است، اون هم ضامن مضمون آیات نبوی و رسالی است. یعنی برنامه هایی که برای نبی و رسول، از اون جهت که نبی و رسول است ذکر می شود، که فلون کار را می کند، فلون کار را نمی کند، دلیلش اون اوصافی است که در پایان همون آیه نبوت و وحی و رسالت ذکر می شود. چون او نذیر است، چون او بشیر است، ما را دستور می دهد، راهنمایی می کند به توحید و تحذیر می کند، برحذر می دارد از شرک. چون از طرف خدا نذیر است، چون از طرف خدا بشیر است، ما را هدایت می کند به توحید و زیر مجموعه توحید، ما را پرهیز میداد از شرک و زیر مجموعه شرک. تو بحث‌های قبل ملاحظه هم بود که تمام اطاعت‌ها به توحید برمیگردند و تمام معصیت‌ها به شرک برمیگردند. هر کسی که اطاعتی میکند، کار خیر انجام میداد، بر اساس اعتقاد توحیدی اوست، بالاخره به خدا معتقد است و تمام قدرت‌ها را از ناحیه او میداند، تمام نعم را از ناحیه او میداند، رهنمودها را از اونجا میگیرد، امیدش هم به اونجاست، پاداش هم از اونجا میگیرد، لذا دست به کار خیر میزند. و هر کس هر گناهی میکند گرفتار شرک است. این تو بحث‌های سال گذشته چند امثال هم بود، چندین بار ذکر شده است که هیچ گناهی نیست مگر اینکه به شرک برگردد. هیچ گناهی نیست. و این بخش پایانی سوره مبارکه یوسف که دارد که ما یؤمن اکثرهم بالله الا و مشرکون، اکثر مؤمنین مشرکند. البته روایتی تو ذیل اون آیه هست که از حضرت سوال بکنن که چطور مؤمن میشه مشرک میشه، فهمون همه که میگن لولا فلان لحلک تو، اگر فلان کس نبود، اگر فلان طبیب نبود، اگر فلان رفیق نبود، من به هلاکت میفتادم. خب یه نحو شرک است، چون لله جنود السماوات والارض، اگر طبیب است، اگر حبیب است، اگر رفیق است، همه اینا مجاری فیضن دیگه. نباید گفت اول خدا، دوم فلوش است. خدا اولیست که آخرم همون خداست دیگه، دومی ندارد. دومی یا سومی هرچه انسان توهم بکند جنود الهی هست. هرگز جند در قبار فرمانده لشکر یا فرمانده بابا که نیست. لله جنود السماوات والارض و ما یعلم جنود ربک الا هو. باید گفت خدا رو شکر که به وسیله فلان کس یا از اون راه مشکل من حل شد،
نه که اول خدا دوم فروش است. این یه سلسله تایف از روایات است که با نقل ثابت می شود که چطور خیلی ها مشرکند. یه سلسله بحث هست که با عقل ثابت می شود که چطور خیلی از مؤمنین مشرکند. اون چی که با نقل ثابت شد عقلم او رو می پذیره. یعنی عقل شاگرد خوبیست برای نقل. می فهمه درست است. اما چرا خود عقل تحلیل میکنند این است که اگر یک کسی گناه میکنند وقتی گناه را شما تحلیل میکنید میبینید اگر یه وقتی یک کسی یک کار خلافی را انجام میداد که بحث به ظاهر معصیت است، این اگر سهوان باشد یا نسیانم باشد یا جهل موضوع باشد یا جهل قصوری باشد یا استرار و الجا و اکراه و امثال ذلک باشد، بر اساس حدیث رفع عن امتی هیچ کدام از اینا معصیت نیست. البته آثار وضعیش محفوظ است، آثار تکلیفی شهر برای مدد دل مؤاخذه نیست. تنها در جای مؤاخذه است انسان عالمان آمدن گناه میکنند. یعنی حکم را میداند، موضوع را میداند، نه استراری دارد، نه الجایی دارد، نه اجباری دارد، نه سهوی در کار است، نه نسیانی در کار است، نه جهل به موضوع در کار است، نه جهل قصوری به حکم در کار است. رو در رو خدا را میبیند. میگه بله من قبول دارم، اما من بکار بخوام بکنم. این بازگشتش الا و لابد به شرک. یعنی من حرف تو را در اینجا باور ندارم. البته جای دیگه باور دارم. اما اینجا قبول نمی کنم. نظر من بر نظر شما مقدم است. این روح معصیت. در جای دیگه نماز میکنه، روزه میگیره، کارش انجام میده، اونجا را قبول داره. این اربن اربا کردن توحید است. این رو در روی خدا ایستادن است. اگر سهو و نسیان باشد یه معصیت نیست. لذا اکثری مؤمن چون گرفتار معصیت هم این رو تحلیل عقلی سر از شرک در می آورد. این تحلیل عقلی رو روایات تأیید می کند. کم نیستن روایاتی که الله عزیز فرمودید لا یزنی زانی و هم مؤمن، لا یقتل مقتول و هم مؤمن، لا یسرق و سارق و هم مؤمن. این روایاتی که میگد که افرون شخص در حال گناه مؤمن نیست همینه. این وقت مؤمن نبود میشه ما یؤمن اکثر هم بالله الله با هم بشه کن فتحسنه که یا دلیل عقلی دلالت دارد بر اینکه معصیت با توحید سازگار نیست. عقل مستمع خوبیست میفهمه بعد این راه نمایی خوبیست کرد نقل کرده. یعنی روایاتی که در تفسیر شریف نور الصقلی یا جای دیگه زیل آیه سوره یوسف آمد است که و ما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون، این رو کاملا عقل قبول داره که لولا فلان لهلک تو دیگه چیه، دیگه در برابر خدا کسی نیست تا بگم اول خدا دوم. و این تحلیل عقلی را که هیچ معصیتکاری در حال عصیان مؤمن نیست، یه تحلیل عقلی است که روایات هم قبول دارد و امضا فرموده است. اون روایاتی که دارد لا یزد زانی و مؤمن، لا یزد و سارق و مؤمن، بازدشش به همینه. نه یعنی اصلا مؤمن نیست، معاذ الله بشه مرتد. نه خیر، این در موارد دیگر کاملا مؤمن هست، ایمان دارد، قبول دارد، اطاعت هم میکند. اما در این مقطع اینجا اون ایمانش آسیب میبینه. لذا قرآن کریم هم ما را به خودش اجرا میدهد، هم ما را به اهل بیت که احسمت به طهارت مال این ذوات مقدس علیه السلام اجرا میدهد، هم ما را به عقل اجرا میدهد. ما را به خودش اجرا میدهد و ما سراسر این کتاب یکسان است، مثانی است، متشابه است. یعنی سراسر قرآن الله نزل احسن الحدیث کتاب متشابه اول تا آخر قرآن یک دست است. افلا یتبر القرآن اما الله قلوب اقفالها یا لوکان و اندغیر الله لوجد و فی اختلاف کسی را. این آیات فراوان میگه شما در خود قرآن تدبر کنید. کتاب انزلنا الیک لیدبر آیاتی، اگر اینا من عند الله نبود، کلام الله نبود، بالاخره با هم اختلاف داشتن. مراجعه به خود قرآن که ینطق بعضه به بعض بهترین روش تفسیریست. این یک لازم است ولی کافی نیست، چون همین قرآن ما را به اهل بیت علیه السلام ارجاع داده است بر اساس آیه تطهیر و آیات دیگر. بعد آیه سوره 8 فرمود ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا. و رسول صلی الله علیه وسلم فرمود اینی تارکم فیکم الثقلین کتابا لا بعدتی که لن یفترقا،
حتی یرد علیه الهوز. پس به شهادت خود قرآن اهل بیت میشن سند و منبع و حجت. هم اهل بیت هم قرآن هر دو مسئله تفکر عقلی، تحلیل عقلی، استدلال عقلی رو هم خودشون اعمال کردن، هم تشویق و ترغیب کرده افلای عقلون افلای تدبرون، دو جور از عقل حمایت کردن، یکی با آیات تعقل و تفکر و تدبر و امثال ذلك، یکی هم عقلی حرف زدن، برهان عقلی حرف زدن، حمایت از عقل است و ترغیب عقل. کسی را استقلال عقلی میکند، یه لوکان به ما نهت الله یا ام خلق من غیر شیء هم الخالقون، این دیگه لازم نیست که تولد العقل حجتون یا افلای عقلون. دارد عاقلانه سخن میگوید، و این کسی دارد عاقلانه سخن میگوید جز در مدار عقل این سخن فهمیده نمیشود. پس از چند جا خود قرآن، خود روایات به خود عقل میشه حجت. منطقه عقل حجت اول و وسط و آخر است، اول و وسط و آخر عقل است. اونجایی که عقل در برابر قرآن قرار میگیرد یا عقل در برابر روایت قرار میگیرد، اونجایی که بخواهد از خودش موادی را ارائه کند، کالای خودش بخواهد بیاورد، اونجا میگن دلیل عقلی. اما اونجایی که بخواهد گوش بدهد باید عاقل باشد، خوب بفهمد، باید مستمع خوبی باشد. مستمع خوب فقط عقلا هستند، روایات را فقط عقلا میفهمند، عقلای هر رشته، فقیه عاقل است، اصولی عاقل است، حکیم عاقل است، متکلم عاقل است. عقل یه ظرفیت خوبی است برای درک آیات و روایات. خب حالا برای ماها به ماها نرسیده چرا؟ ولی خب برای جابرها فرمودن، امثال ذلک فرمودن، علنم برکت وجود بارک حضرت سلام الله علیه هست. حالا همه معارف قرآن که قابل گفتن برای مردم نسل خاص و عصر مخصوص است، الی یوم القیامه این کتاب سفره الهی است و این قرآن که روزی بشر است الی یوم القیامه، نظیر این که فرموده فی السماء رزقکم ما توعدون انه الحق مثل ما انکم تنطقون، همون روزی شما تو آسمونه، امر روشنی هست، یقینا هست، اما چی رو به شما میرسه؟ تدریجا به شما میرسه. شما الان یه سلسله مسائل بگید تو ذهن دارید، همشون می‌نویسید یا همشون میگید، یا وقتی بخواید بنویسید دقیقه یک ساعت فرصت بخواد یا یک ساعت سخنرانی میخواد. اون مطلب معقول قلبی را انسان تا بگوید به نسخ در بیاورد یا به کتابت در بیاورد یک ساعت طول میکشه. اما روزی شما هم مثل نسخ گاهدن تدریجی است، این علوم تدریجی است، یک جا به اونها دادن برای بشر تا یوم القیامه تدریجا نازل می شود. این روایات کم نیست که فریقین هم نقل کردن. وجود بارک از تعمیر سلام الله علیه فرمود بینگه، وجود بارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم در اون اواخر عمرش در زیر گوش من، لب مطهر اون حضرت زیر گوش من چیزی گفت و من مطلبی آموخت که الف باب هزار در از او باز می شود و از هر دری هزار در. این الف الف، حالا اگر همین تهدید باشد ناظر به کثرت نباشد، یعنی یه میلیون مطلب را یه جا من گفت. این روایات کم نیست، نه تنها ما نقل کردیم، برادران سنت هم نقل کردن. فرمو دری را بروی من گشود که ینفت و منهو الف با، از این یک در هزار در باز می شود که ینفتهو من کل واحدین الف با، از این در هزار در باز می شود، از هر دری هزار در، الف الف میشه میلیون. اگه ناظر به کثرت باشد که به میلیارد و این هم سر در میاره، اگر ناظر به کثرت نباشد همین تحقیق خاص باشد، یعنی با این یک بیان و یک جمله که حضرت گفت من یه میلیون مطلب فهمیدم. خب اصولی که قوانین کلی از او استفاده می شود و از اون قوانین کلی فروع فراوان استخراج می شود کم نیست. اینا را به خودشون فهمودن، بعد به تدریج به شاگردانشون ارائه کردن. اما در همه موارد اونی که حرف اول و آخر و وسط را می زند فهم مردم است. بالاخره آیه بخواد سخن بگوید، یه مخاطب بفهم می خواد یا نه، این میشه اجتهاد و تعقل.
تعقل در فهمیدن. این که فرمود اذا قرئ القرآن فاستمع له و انصتوا، مستمع خوب باشید، خوب گوش بدید، یعنی مجتهدن بفهمید. از خودتون کم و زیاد نکنید، چیزی از جیب ذهنتون در نیارید، چیزی را فراموش نکنید. مگر فهمیدن جز با عقل رسین ممکن است. این در باره قرآن خدمت روایات رفتید، باید به فهم خوبی باشید، نه تنها عاقل بلکه عقیل، نه تنها عقیل بلکه عقیله باشید. این تای عقیله تای تانیث نیست. هم زینب سلام الله علیها عقیله بنی هاشم است، هم حسین ابن علی سلام الله علیه عقیله بنی هاشم. این تای عقیله مثل تای علامه است، تای مبالغه است. اینا سراسر عقلن، میبینن خدا چی میگه. نه چون اون زن است بهش گفتن عقیله. قمر بنی هاشم هم عقیله بنی هاشم است، وجود مبارک حسین ابن علی هم عقیله بنی هاشم است. اینا تاهای مبالغه است. سراسر گوشن ببینن ذات اقدس الهی چی میگوید. اونجایی هم که برهان عقلی اقامه میشد که فصل سوم است، اونجا هم خوب گوش میدن که دیگه وهم و خیال راه پیدا نکند، قیاس نشه، مساله مرسل نشه، استحسان نشه، تنقیه مناد بیجا نشه. بالاخره قیاس یه راهزنیست دیگه، راهزن خیلی ها بود دیگه، به راه پیدا کرده به اصول فقه از یک سو، بعد به خود فقه از سوی دیگر. اینه که کمال دقت میطلبد، عقیله بودن میطلبد تا انسان عاقل باشه و قیاس نکنه. قیاس همون تمثیل منطقی است. خب در همه این موارد استدلال عقلی اونجایی که جز مستقلات عقلی است کمک بکند. اونجایی که عقل از خود سرمایه ندارد یه مخاطب خوبی است، یک مستمع خوبی است. این که فرمود اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و انصتوا، خوب گوش بدید که چی؟ گوش بدید ببینید آقا فعدلک فعدلک اینا میخونه، پنشیش وش میخونه، یا اون معانی رو داره به شما القا میکنه. خوب گوش بدید ببینید خدا داره چی میگه، و این با عقیله بودن سازگار است. ولی نه آدم خوب گوش بده و از آهنگ لذت ببره که سر جاریه در بیاره. هر وصفی را که ذات اقدس اله برای خودش ذکر کرد، این وصف حد وسط است، میتواند برهان مضمون اون آیه باشه. شما یه تفحصی کنید، تبرع کنید، در خدمت قرآن کریم باشید، از اول تا آخر ببینید هر آیه اسمی از اسمای حسنای خدای سبحان در پایان اون آیه آمده، این سند مضمون اون آیه است. او رو میتوانید خط کشی کنید، اصغر درست کنید، اکبر درست کنید، این اسم حسن رو وسط بگذارید، بشه استدلال عقلی که خدا این صفت دارد. هر کی داره این صفت است اون کار رو میکند، خدا این کار رو میکند. این ها فی ما یرجع الی توحی در جریان وحی نبوت هم به شرح زد. هر مأموریتی، هر سمتی که ذات اقدس اله برای انبیاء علیه السلام و وجود مبارک پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم ذکر بودن، بعد اوصافی را که بالاخره مظاهر اسمای حسنای الهی است برای اون حضرت تر پایان آیه کردن، این حد وسط اون مدعاست. چرا پیامبر ما را به توحید دعوت میکند؟ چرا ما را از شرک میترساند؟ چرا ما را به زیر مجموعه توحید فرا میخواند؟ چرا ما را از زیر مجموعه شرک برحذر میدارد؟ چون نذیر است و بشیر. این نذیر و بشیر که از طرف خودش نیست، که از طرف ذات اقدس اله است. اننی لکم منه نذیر و بشیر. خب حالا راه چیه؟ شما که بشیر هستید، نذیر هستید، ما چه بکنیم؟ همون راه داره، بالاخره همیشه راه باز است. راه دل را هیچ کس نبست و همیشه هم باز است، شب و روز هم باز است. ولی اینکه با کسی میخواد مذاکره کنی که لا تأخذه سیرت عمرانه و درش هم برای همیشه باز است. انت الذی فتحت العباد که بابا الى عفوک و سمیت توبه و قلت توبه الى الله توبه نسو همگانیست و همیشگی است. پس و انیس فقفر ربکم را داره تبشیر میکنند دیگه، راهنمایی میکنند. خب از طلای مغفرت کنید، از طلای مغفرت کنید، باید از غیر ببرید و به او وصل بشوید دیگه. و این طلای مغفرت کردن یعنی از زشتی ها و شرک و امثال زالک بریدن یا به طرف ذات اقدس اله رجوع کردن. سمه توبو الیه،
یعنی فرجو الیه. بالاخره انسان اون جراحی که داشت، اون خلق و خوی باطلی که داشت، بود از اون دست بکشد تا به الله رجوع کند دیگه. این چیه نیست که هم اون رو داشته باشد هم به الله رجوع کند، این شدنی نیست که. این باید از گذشته بدش صرف نظر بکنه، نادم بشود، تصمیم بگیرد و سراغ اونا نرود، ثم توب الیه. اگر چنین کار کردیم چی میشه؟ تبشیرش از چه ناحیه است؟ بشارتش چیه؟ بشارتش هم دنیا شما تأمین، هم آخرت شما تأمین. دیگه شما چی میخواید شما؟ نه چون نقص است دیگه، کل ذالک کان سیئه و عندهم بکه مطروحا. بعد از درود 20 حرف یا 20 آیه در سوره مبارکه اسراء که اول شرک است بعد معاصی دیگر را ذکر بکنه، تباید اینا زشت است، نقص است، عیب است، کل زارکان سیه و این درم بکه مطروح ها. این دیگه نقص که به طرف کمال برده میگرد که او صبوح است، قدوس است، سبحان است، منزه از هر نقص است. او اگر بهای محض است دیگه نقص به او برده میگردد، تباید این نقص ها به غیر خدا برده میگرده. بله، برای تبشیرش اینه که یه متاع کن متاع حسنا، به شما یه متاع زیبا میده، یه زندگی آبرومندی میده. بالاخره که زندگی در اختیار شما باشه، نه شما در اختیار او. یه زندگی معقول، مقبول، متوسطی که آبروتو محفوظ باشه، شما رو سرگرم نکنه، این میشه متاع حسن. و هر کار خیلی هم کردید، این چیزی نیست که بگید حالا ما به شما دنیا دادیم همین بس. نه خیر، و یاد کلی زی فضله همش میشه رایگان. شما به خودتون مراجعه نکنید، به غیر خدا مراجعه نکنید، بقیه همش رایگانه. اون متاع حسن که هست که رایگانه. این ویوت کل ذی فضلن فضله هم در این حال که رایگان است، به زبان این که ما طلب کاریم با ما حرف میزنه. مثلا شما اگه فضلی فراهم کردید، نعمتی فراهم کردید، احسانی کردید، ما برابر احسان شما شما پاداش میدیم. خب اون فضل و احسان هم که ما به نام نعمتن فمنک، برابر این آیه که ما بکن من نعمتن فمن الله، اون فضل رو هم که او داد. اونجایی هم که ما بر میگردیم حالتی پیدا میکنیم، میگیم بکی یا الله، این احساس نیاز رو هم که او داد. او با یه فیضش فقیر خلق میکند، با فیض دیگر به فقیر پاسخ مثبت میدهد. اونجا بعضی این احساس را نبذو کتاب الله برا حضورم عمدن پشت سر میذارم. پس اگر کسی به این احساس الهی که عطای خداست پاسخ مثبت داد، هم دنیای او تأمینه. و یمتعکم متاعا حسنا الى اجل مسمى، چون اگر آخرت باشد که عطا غیر مجذوب، جذب و قطع در اونجا نیست. این که فرمود اراعت در المسمى معلوم شه دنیاست، نه اینکه شما را سرگرم دنیا بکند. بالاخره آبروز رو در دنیا محفوظ بود، این مالی. و هر گونه فضائل علمی و عملی داشتید، برابر فضلتون به شما پاداش ادا میکند. این هم میتونه تو دنیا باشه، هم میتونه تو آخرت. اولی محدود است، حتما مال دنیاست. دومی مطلق است، هم دنیا رو شامل میشود هم آخرت رو. و یات کل ذی فضل فضل، خدای سبحان ما را ذی فضل نامید، اینم از فضل الهی است. به ما میفرماد به این که ما اموال شما از شما میخریم، یا اگر کاری کردید اجر شما را ما میدیم. خب ما برای خودمون کار میکنیم، از او اجر میگیریم. این تعبیر یوفون اجرهم یا اجرهم یوتی اجرهم امثال ذالک، اینا همش تشویقی است، وگرنه برای ذات اقدس الهی کسی کار نمی کند. اون لغنی یا نهل العالمین. پس تعبیر اجرم یه تعبیر تشویقی است که به ما فهمد پاداش شما رو با میدیم. تعبیر بی هم همینطور است، ان الله اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم. اینطور نیست که ما واقعا مالک چیزی باشیم به خدا بخوام بفروشیم. اگر لله ملک السماوات و الارض است، اگر تبارک الذی بیده ملک است، و اگر انسان لا یملک نفسی نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حیاتا ولا نشورا، چیزی ندارد که به خدا بفروشد. این صورت البیع است، نه بیع واقعی. و اینکه از ما بیعت میگیرن یعنی داریم بیع میکنیم. بیعت رو که بیعت گفتن برای انسان دارد بیع میکنند دیگر. خب چیزی رو که نداریم امانت اوست،
دار از ما میخرد، مال خودش دار از ما میخرد. روح این در حقیقت اتحاد عوض و معوض است، هر دو مال اوست، اما تشویقا به ما میگوید که بفروشید. تعبیر اجر اینه، تعبیر بی اینه، تعبیر فضل هم همینطوره، تعبیر ذی‌فضل اینطوره. وگرنه این چیزی نیست که واقعا افراد ذی‌فضل باشن که بیات کل ذی‌فضل این فضله. این مال تبشیر فرمود به این تولو، اگر از این راهنمایی های وا اعراض کردی، فینی اخاف علیکم عذاب یوم کبیر، این میشه تن نظیر. اما غالبا این چنین است که تنذیر تلویحی است و تبشیر تصریحی، زیرا تبشیر وعده است و یقینی است، هیچ تردیدی در اون نیست که ان الله لا یخلف الميعاد و چیزی که وعده داد بدون تردید انجام میدن. اما انذار و نذیر بودن همیشه چون وعید است تلویحی است، شاید خدا عفو کرد. البته اونا که جریان خبر است نجریان انشا، اونها دیگه لاره بفی از اصل جهنم ادهی هستن می سوزن، اینا که بعید نیست، اینا خبر است. در این بخش احتمال خلاف نیست، اون یوم لاره بفی هست، جهنمی هست، بهشتی هست، مواقفی هست، یه ادهی ملحدن، یه ادهی معذبن و امثال داره. اما نسبت به تک تک افرادی که مسلمانن به لخرگاهی لغزیدن، نسبت به اینا که خبر نیست که خدا خبر داده باشد که فلون شخص در قیامت معذب بشود، که این جزمی الوقوع باشد. غالب اینها انشاست. وقتی انشا شد وعید بود و انشا شد، احتمال تخلف هست و تخلف وعید مطابق با کرامت است. این طور نیست که تخلف وعید داشته باشد، که نه مخالف حکمت است نه مخالف عدالت است، مطابق با کرامت هم هست. اون تخلف وعده است که مخالف با عدالت است، مخالف با حکمت است، مخالف با کرامت است و ماننده. چون در جریان انذار و در جریان تخویف از سنخ وعید است یک، و خلف وعید هم نه تنها مخالف حکمت نیست بلکه مطابق با کرامت الهی است، دو، غالبا به صورت تلویح ذکر می شود نه تصریح. لئن شکرتم لأزیدنکم و لئن کفرتم لأعذبنکم دیگه نیست. مگه سیار رایه این است که اینجوری بفرمایید لئن شکرتم لأزیدنکم و لئن کفرتم لأعذبنکم، اما لئن کفرتم ان عذابی لشدید. اینجا هم همین سنخه. در جریان تبشیر فرمود که اگر این کار کردید متاعکم متاعا حسنا بعد ویوت کل ذی فضل فضلا. اما در جریان انذار و در جریان وعید فرمود اگر رو برگردوندید اعراض کردید، من میترسم از اون روز، که اون روز بر شما میترسم. ما رو میکنند یا نمیکنند فقط یک انذار تلویحی است که من برای شما از عذاب اون روز میترسم. ما رو میکنند یا نمیکنند لیعذبنکم اینا نیست. اما اونجا یومتکم متاعن حسنن هست و یاد کل ذی فضل فضله هست مانندون. اینجا و این تولو فینی اخاف علیکم عذاب یوم کبیر. البته الالله مرجعکم جمیعا و با علا کل شیء قدیر، همه چیز تحت قدرت ذات اقدس اله است. چون همونطوری که تو سوره دخان اونها آمده است که فیها یفرق و کل امر حکیم، در جریان تفصیل هم مشخص نفرمود به این که حالا در کدام مقطع زمانی تفصیل است. در بعضی از مقاطع لیالی مبارک مانند اون فرمود اونجا یفرق و کل امر حکیم، اما اینجا فرمود فسرت. این تفصیلش در کدام مقطع است این رو مشخص نفرمود، بالاخره اصل تفصیل رو ذکر فرمود. و خصوصیت این سوره مبارکه هود همین است که جریان طوفان نوح سلام الله علیه به صورت مبسوط در این سوره فرمود، در سایر سوره الحمدلله.